سیستم کنترل ظرفیت و روغنکاری کمپرسور اسکرو CSH 85 تا. روغن از طریق این لوله از کف کارتر کمپرسور کشیده میشه. همونطور که میبینید این لوله تا پایین کارتر کمپرسور رفته. روغن وارد فیلتر میشه. پشت این روغن هم فشار گاز دیسچارج هست که نیروی مورد نیاز برای حرکت روغن رو تامین میکنه. روغن وارد فیلتر میشه. بعد از اینکه فیلتر شد روغن از طریق 2 تا لوله خارج میشه. یکی از لوله ها این لوله هستش که وارد بدنه میشه و یکی از لوله ها این لوله هستش که از این قسمت وارد بدنه میشه. لوله‌ای که سمت راست هست لوله‌ای هستش که روغنکاری قسمت‌های مختلف از قبیل بولبرینگ ها رو انجام میده. لوله‌ای که سمت چپ هستش لوله‌ای هستش که به سیستم کنترل ظرفیت وارد میشه. و زمانی که وارد شیربرقی‌های کنترل ظرفیت میشه از اونجا 3 لوله خارج میشه. این 3 لوله هستش. این 3 لوله وارد سیستم اسلاید میشه. یکی از لوله ها 25 و 100 هست، یکی از لوله ها 50 و دیگری هم 75. وقتی که لوله ها وارد این قسمت میشن یک لوله و شیربرقی 100% مسئول تزریق روغن به داخل سیلندر اسلایدر هست. وقتی که روغن وارد سیستم اسلاید میشه پیستون هول داده میشه و حرکت میکنه. پس به این ترتیب اسلایدر هم بر روی اسکروها حرکت میکنه و تغییر ظرفیت به وجود میاد. اما شیربرقی 25% که فعال بشه روغن از این قسمت بایپاس میشه به داخل اسکروها. پس کنترل ظرفیت انجام میشه و ظرفیت پایین میاد. اما زمانی که شیربرقی 50 و 75 فعال بشه فعال بشه میزان حرکت این یعنی میزانی که قرار این پیستون جلو باشه تغییر میکنه. پس با حرکت این اسلایدر پیستون و حرکت متعاقبش اسلایدر ظرفیت تغییر میکنه. پس ما پیچ نگهدارنده سر پیستون اسلایدر رو باز کردیم. پیستونه که از داخل سیلندر اسلایدر خارج کنیم پشتش یه فنری هست، فنر برگشت هست. این پیستون به پیچ انتقال نیرو به اسلایدر وصل میشه. در داخل سیلندر همونطوری که میبینید یه تعداد سوراخ قرار داره. این سوراخ‌ها وسیله‌ای هستش که ما از طریق اونها میتونیم بایپاس روغن رو انجام بدیم و ظرفیت تغییر بکنه. ظرفیت رو از طریق این سوراخ‌ها ما تغییر میدیم با بایپاس شدن روغن. همونطور که میبینید خطی که اینجا انداخته نشون دهنده اینه که بیشتر میزانی هستش که این اسلایدر توی نقطه پیستون اسلایدر توی نقطه بوده. حرکت رو ما میتونیم ببینیم. چیزی که داریم میبینیم یه چیزی هولوش ظرفیت 30% هستش که بیشترین میزان ظرفیت این کمپرسور بوده. توی ظرفیت 30 تا 50% حرکت میکرده. به راحتی از روی این موضوع میتونیم بفهمیم که علت خرابیش چی هستش. توی ظرفیت‌های پایین کمپرسور کار کرده و همونطوری هم که میدونیم کمپرسورهای اسکرو قابلیت ندارن تو ظرفیت‌های پایین کار بکنن و علت خرابی این کمپرسور هم همین موضوع بوده. زمانی که روتورهای نری و مادگی رو در میاریم میرسیم به قسمت هوزینگ. در قسمت هوزینگ یا همون چمبرمون ما میتونیم اسلایدر رو ببینیم حرکتش رو. بنابراین ما میتونیم کنترل ظرفیت رو تغییر بدیم و ظرفیت‌های متغیری داشته باشیم. اما باز هم میگم دقت بکنید کمپرسور اسکرو توانایی کارکرد در ظرفیت‌های پایین را ندارد. این کمپرسور هم یکی از دلایل اصلی خرابیش کارکرد تو ظرفیت‌های پایینه.
یکی دیگه از مشکلات کارکرد کمپرسور اسکرو در ظرفیت‌های پایین گشاد شدن قسمت اسلایدر هست. متاسفانه به این موضوع در خیلی از موارد دقت نمیشه و کمپرسور مونتاژ میشه. زمانی که قسمت اسلایدر گشاد بشه تو موارد بعدی تعمیر بعد از نصب مشکلات به وجود میاد که باعث گیرپاچ شدن، گیر کردن اسلایدر، تاچ کردن اسلایدر با اسکروها، خیلی موارد رو باعث میشه